آیا هر حقیقتی را باید گفت؟ حتی اگر گفتنش جان یک انسان را به خطر بیندازد. تصور کن تنها چند کلمه با مرگ و زندگی کسی فاصله دارد. یک نفر حقیقت را پنهان می کند تا آن انسان را نجات دهد. نفر دیگری همان حقیقت را می گوید تا به دشمنش آسیب بزند. کدام یک درست‌تر رفتار کرده است؟ سعدی پاسخ را فوری به ما نمی دهد. او نخست ما را به لحظه‌ای می‌برد که مردی ناامید در برابر پادشاه ایستاده است. فرمان مرگش صادر شده است و تا چند لحظه دیگر دو وزیر با سخنان خود سرنوشت او را تغییر می‌دهند. این بازگویی ساده و امروزی نخستین حکایت از باب پادشاهان گلستان سعدی است. سعدی می‌گوید: شنیدم پادشاهی فرمان داد اسیری را بکشند. اسیر فهمید که دیگر راهی برای نجاتش باقی نمانده است. مرگ را پیش چشم خود می‌دید. ترس و ناامیدی بر او چیره شد. در همان حال زبان به دشنام باز کرد. پادشاه را ناسزا گفت و هر سخن تلخی را که در دل داشت بر زبان آورد. سعدی می‌گوید کسی که از جان خود گذشته باشد دیگر چیزی را پنهان نمی‌کند. هرچه در دل دارد می‌گوید. بعد حال آن اسیر را با این بیت نشان می‌دهد: وقت ضرورت چون نماند گریز، دست بگیرد سر شمشیر تیز. یعنی وقتی هیچ راه فراری نیست، انسان درمانده برای زنده ماندن هر کاری می‌کند. حتی حاضر می‌شود با دست خالی لبه شمشیری را که به سویش می‌آید بگیرد. او می‌داند که شمشیر دستش را زخمی می‌کند، اما باز هم آن را می‌گیرد تا شاید نمیرد. اسیر هم در چنین حالی بود. احساس می‌کرد دیگر چیزی برای از دست دادن ندارد. سعدی برای نشان دادن همین درماندگی تصویر دیگری هم می‌آورد. می‌گوید وقتی انسان از نجات ناامید می‌شود، زبانش درازتر می‌شود. مثل گربه‌ای شکست خورده که از شدت درماندگی به سگ حمله می‌کند. پادشاه زبان اسیر را نمی‌فهمید. پس از وزیرانش پرسید چه می‌گوید؟ همین ندانستن راه کوچکی برای بخشش باز کرده بود. حالا همه چیز به پاسخ یک وزیر بستگی داشت. یکی از وزیران مردی خوشرفتار و خیرخواه بود. او فهمید اگر دشنام‌های اسیر را همانطور بازگو کند، خشم پادشاه بیشتر می شود و آن مرد آخرین فرصت خود را برای زنده ماندن از دست می دهد. پس به جای بازگفتن ناسزاها، سخنی درباره فرو بردن خشم و بخشیدن مردم گفت. به پادشاه گفت: او از کسانی یاد می کند که خشم خود را نگه می دارند و مردم را می بخشند. این سخن واقعی اسیر نبود، اما وزیر آن را برای سود خودش نگفت. می‌خواست خشم پادشاه آرام شود. می‌خواست دری برای بخشش باز بماند. سخن وزیر بر دل پادشاه اثر گذاشت. خشمش فرو نشست. دلش به حال اسیر سوخت و از کشتن او گذشت. جان اسیر نجات پیدا کرد. میشد حکایت همینجا تمام شود. اما حقیقتی که پنهان مانده بود چند لحظه بعد به زبان کسی آمد که نیت دیگری داشت. وزیر دیگری در آنجا بود. او با وزیر نخست دشمنی داشت. رو به پادشاه کرد و گفت: برای کسانی مثل ما شایسته نیست که پیش پادشاه چیزی جز راست بگویند. بعد سخن واقعی اسیر را آشکار کرد. گفت: این مرد به پادشاه دشنام داد و ناسزا گفت. حرف وزیر دوم درست بود. او همان چیزی را گفت که اسیر بر زبان آورده بود. پس انتظار داریم پادشاه از راستگویی او خوشحال شود. اما پاسخ پادشاه مرکز تمام این حکایت است. پادشاه از سخن وزیر دوم ناراحت شد. چهرهش در هم رفت. چون فهمید این حقیقت از خیرخواهی نیامده است. وزیر دوم نمیخواست اشتباهی را درست کند. نمیخواست از کسی در برابر آسیب محافظت کند. او حقیقت را گفت تا کار وزیر نخست را خراب کند. میخواست خشم پادشاه دوباره زنده شود. پادشاه به او گفت: آن دروغ را بیشتر از این راستی پسندیدم، چون سخن او برای خیر بود. اما سخن تو از بدخواهی آمد. و همینجا پاسخ پرسش آغاز حکایت روشن می شود. پادشاه تنها به راست یا دروغ بودن سخن نگاه نکرد. او دید هر سخن از کدام نیت برخاسته است.
یکی برای نجات جان انسانی گفته شده بود، دیگری برای آسیب زدن به یک دشمن. سعدی بعد این جمله ماندگار را می آورد: دروغی مصلحت آمیز به که راستی فتنه انگیز. یعنی سخنی که برای جلوگیری از آسیب گفته می شود بهتر از راستی است که فقط دشمنی و آشوب به راه می اندازد. سعدی سپس می گوید: هر که شاه آن کند که او گوید، حیف باشد که جز نکو گوید. یعنی کسی که سخنش بر تصمیم پادشاه اثر می‌گذارد، چه حیف است اگر جز سخن خوب بگوید. یک جمله از زبان چنین کسی می‌تواند سرنوشت انسانی را تغییر دهد. می‌تواند دری برای بخشش باز کند یا جان کسی را دوباره به خطر بیاندازد. اما سعدی حکایت را با نجات آن اسیر تمام نمی‌کند. او ناگهان نگاه ما را از تخت پادشاه به پایان زندگی همه انسانها میبرد. میگوید بر بالای ایوان فریدون نوشته بودند: جهان ای برادر نماند به کس، دل اندر جهان آفرین بند و بس. مکن تکیه بر ملک دنیا و پشت، که بسیار کس چون تو پرورد و کشت. چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. یعنی این جهان برای هیچ کس همیشگی نیست. پس دل خود را به آفریننده جهان بسپار. به قدرت و جایگاه دنیا تکیه نکن. پیش از ما انسانهای بسیاری آمدند و رفتند. وقتی زمان رفتن برسد، پادشاه و اسیر هر دو این دنیا را ترک می کنند. یکی شاید روی تخت بمیرد، دیگری شاید روی خاک. اما در پایان تخت و خاک ارزش انسان را تعیین نمی کنند. آنچه اهمیت دارد کاری است که با فرصت زندگی خود کردیم. آیا وقتی قدرت داشتیم بخشیدیم؟ آیا وقتی می توانستیم خشمی را بیشتر کنیم راه آرامش را انتخاب کردیم؟ آیا زبان ما پناه کسی شد یا باری تازه بر دوش او گذاشت؟ با این حال اگر این حکایت را فقط اجازه‌ای برای دروغ گفتن بدانیم، مهمترین معنای آن را از دست داده‌ایم. سعدی نمیگوید دروغ گفتن همیشه درست است. نمیگوید برای سود خودمان حقیقت را پنهان کنیم. نمیگوید هر وقت راست گفتن سخت بود واقعیت را تغییر دهیم. وزیر نخست برای خودش چیزی نمیخواست. نه پولی به دست آورد، نه جایگاه تازه‌ای گرفت، نه خطری را از خودش دور کرد. او فقط کوشید جان انسانی را نجات دهد. در برابر او وزیر دوم حقیقت را برای دفاع از حق نگفت. او می‌خواست به کسی که دوستش نداشت آسیب بزند. پس راز حکایت فقط در کلمات نیست، در نیت پنهان پشت کلمات است، در زمان گفتن آنهاست و در نتیجه‌ای است که بر زندگی دیگران می‌گذارند. ممکن است دو نفر یک حقیقت را بگویند، یکی آن را برای کمک کردن بگوید، دیگری همان حقیقت را برای شکستن دل کسی به زبان بیاورد. سخنشان شاید یکی باشد، اما نیتشان یکی نیست. حالا بیا از دربار پادشاه بیرون بیاییم و به زندگی خودمان برگردیم. شاید دو نفر با هم اختلاف داشته باشند. ما هم سخنان تلخ هر دو را شنیده باشیم. می توانیم هر حرف را به نفر دیگر برسانیم. بعد هم بگوییم من فقط حقیقت را گفتم. اما آیا گفتن آن حرف مشکلی را حل می کند؟ یا فقط زخمی را که رو به بهبود است دوباره باز می کند؟ گاهی کسی در لحظه خشم جمله‌ای تلخ می گوید. بعد آرام می شود. پشیمان می شود و آرزو می کند کاش آن سخن را نگفته بود. ما می توانیم آن جمله را برای دیگران بازگو کنیم. شاید هم چیزی خلاف واقع نگوییم. اما آیا این راستگویی از خیرخواهی آمده است یا از میل به خار کردن آن انسان؟ هر حقیقتی که می‌دانیم برای بازگو کردن به ما سپردن نشده است. بعضی حرفها باید در جای درست گفته شوند. بعضی را باید فقط با کسی در میان گذاشت که می‌تواند مشکلی را حل کند. و بعضی سخنان جز رنج و دشمنی هیچ نتیجه‌ای ندارند. البته گاهی سکوت درست نیست. اگر کسی در خطر باشد باید حرف زد. اگر حقی از انسانی گرفته شود نباید با سکوت به آن کمک کرد.
اگر اشتباهی به دیگران آسیب برساند، باید جلوی آن را گرفت. اما حتی در چنین لحظه‌ای هم می شود حقیقت را بدون کینه گفت. می شود محکم بود اما بی‌رحم نبود. می شود راست گفت اما کسی را خار نکرد. فرق بزرگی است میان روشن کردن یک مشکل و رسوا کردن یک انسان. پیش از گفتن یک سخن سنگین می توانیم چند لحظه مکث کنیم. از خودمان بپرسیم آیا چیزی که می خواهم بگویم درست است؟ آیا گفتنش واقعاً لازم است؟ آیا اکنون زمان مناسبی برای گفتن آن است؟ و مهمتر از همه، چرا می خواهم آن را بگویم؟ برای کمک کردن یا برای خالی کردن خشم خودم؟ برای باز کردن راه آشتی یا برای دیدن شکست دیگری؟ این پرسش ها ما را از حقیقت دور نمی کنند. کمک می کنند حقیقت را پاکتر و مهربانتر به زبان بیاوریم. خدا فقط واژه‌هایی را که از دهان ما بیرون می آید نمی شنود. او نیت پنهان در دل ما را هم می داند. دیگران شاید تنها ظاهر سخنمان را ببینند، اما خدا می داند آن جمله از مهربانی آمده است یا از بدخواهی. پادشاه این حکایت می توانست بر خشم خود پافشاری کند، اما راه بخشش را انتخاب کرد. وزیر نخست هم می توانست ناسزاهای اسیر را تکرار کند، اما زبانش را وسیله نجات ساخت. شاید جان کسی به یک جمله ما بسته نباشد، اما سخن ما باز هم بی اثر نیست. یک جمله می تواند امید کسی را زنده کند، می تواند خشمی را آرام کند، می تواند راه آشتی را باز کند. و یک جمله هم می تواند زخمی بسازد که مدتها در دل بماند. شاید همین امروز سخنی تا لبهای ما بیاید، سخنی که درست است اما از خشم می آید. در آن لحظه می توانیم کمی صبر کنیم، بگذاریم دل آرام شود. بعد ببینیم آیا هنوز گفتن آن لازم است؟ چه بسا همین مکث کوتاه جلوی پشیمانی بزرگی را بگیرد. گاهی گفتن یک سخن مهربان راه بخشش را باز می کند و گاهی نگفتن یک حرف بیفایده کاری پاک و پنهان میان دل ما و خداست. خدایا، پیش از آن که زبانمان سخن بگوید، دل ما را آرام کن. کمکمان کن حقیقت را با خیرخواهی و مهربانی بگوییم و سخن ما را راهی برای بخشش، آرامش و نزدیکتر شدن به تو قرار بده.